یه ساندویچ پرطرفدار مخصوص روزایی که وقتی برای پخت و پز نداری. با اکوکوک همراه باشید. نصف یک کاهوی خرد شده، یک عدد هویج رنده شده، نصف پیمانه ذرت، 5 عدد خیارشور خرد شده و نصف سینه مرغ آبپز و ریش شده. همه رو داخل یک کاسه بزرگ بریزید. برای سس لذیذش 4 قاشق سس مایونز، مقداری شوید تازه یا خشک، 1 قاشق غذاخوری آب لیمو، نمک، فلفل سیاه، پاپریکا و پودر سیر. 1 دست کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. سس رو روی مواد بریزید و حسابی با هم مخلوط کنید. تا تبدیل به یه سالاد مرغ لذیذ بشه. لای نون باگت بذارید و یه طعم متفاوت و بی نهایت خوشمزه رو تجربه کنید. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.